شما سوال دارم خدمتتون. روی این حساب که روانشناس و مشاور بنز کافی هست و مردم تازگی بهش اعتماد دارن، خدا شد یه کسی که میخواد یه قسمی بود از شخصیتش رو پیشرفت بده، چرا باید بیاد تو شرکتی که کوچینگ میکنه در صورتی که روانشناس هست؟ اول اینکه چه سوال خوب پرسیدی، به خاطر اینکه اینجا میشه تفاوت کوچینگ و مشاوره و انواع دیگه رشته‌های مددرسانی متوجه شد. بله. حالا قضیه چیه؟ قضیه اینه که تو اگه یه سری اختلالات داشته باشی، مثلا اختلال خواب داری، ترس زیاد داری، یا مثلا اعتماد به نفس فوق‌العاده پایینی داری، یه سری چیزایی که تحت کنترل تو نیست، میری پیش روانشناس، میری پیش روانپزشک، به تشخیص اونها بین این افراد میری. خب ولی وقتی یه چیزی داری که در سطحی که قابل کنترل خودت هست، فقط احتیاج داری با اینکه با یه گفتگو، با یه سری دیدن باورها، ذهنیتت خودتو به چالش بکشی، میای پیش کوچ. خب و اون کوچ میتونه بهت کمک بکنه، یعنی با اون گفتگو، با اون پرسش و پاسخی که رد و بدل میشه بین کوچ و مراجع، تو باورهای خودتو میبینی. درسته. چیزایی که داره مانع میشه برای اینکه حالت بهتر بشه. ممنونم. مرسی. یه سوال دیگه ندارم. مدرک شما رو خب شما به عنوان کوچ، کسی که کوچینگ میکنه، خب چه سازمانی، چه گروهی مدرک شما رو تایید میکنه که شما بتونی همچین کاری انجام بدید؟ آفرین، چقدر سوالای خوب میپرسه. متشکرم. ببین یه سری مؤسسات هستن، چه ایران چه خارج ایران. الان توی همین تورین هم اگه سرچ کنی لایف کوچینگ یا عالم مؤسسات بین‌المللی میاره که مدرک‌های مورد تایید میدن. مورد تایید وزارت بهداشت، مورد تایید فدراسیون جهانی کوچینگ. فدراسیون جهانی کوچینگ کجاه؟ یکیش آمریکاه که هست ICF، یکیش هم توی اروپا هم هست که فکر میکنم اسمش EMCC باشه اگه اشتباه نکنم. و اینها استانداردها و صلاحیت‌های خاص خودشونو دارن. تو طبق اون دوره میبینی، طبق اون مدرک میگیری و طبق اون اجازه کار به عنوان یک کوچ داری. نه اینکه مثل الان همه ریختن به عنوان یک کوچ توی اینستاگرام دارن کار میکنن. این نیست. سرتیفیکیت مورد تایید فدراسیون جهانی کوچینگ رو باید داشته باشی. حالا یه سوال دیگه، هزینه‌اش کمتر از پیش مشاور رفتن یا بیشتره؟ این باز بستگی به نرخ اون فرد داره. مثل دقیقاً مشاور و روانشناس که نرخاشون اگه دقت به صورت متوسط منظورم میکنه، واقعا نمیشه گفت. یه نفر اگه سابقه کارش خیلی زیاد باشه، ماهر باشه، ممکنه حتی نرخش بره توی ایران، چیزی که من توی ایران میدونم بالای مثلا 2 میلیون پر ساعت. چون یه ولی یک نفر ممکنه که پایین‌تر مثلا تازه شروع کرده باشه، ممکنه نرخش بشه مثلا جلوی 300-400 هزار تومان. و چیزی که من توی اروپا سرچ کردم و دیدم، نرخاشون بین 50 یورو تا 100 یورو ساعت. حالا دلیلی که این نفر بیاد اگه قیمتشون برابر باشه، که اینجوری که تقریبا ظاهرا برابر داریم میگیم، بیاد مثلا ترجیح بده پیش لایف کوچینگ یا بره پیش مشاور، چیه؟ یعنی که آدما با کسی که لایف کوچینگ میکنه خودمون، چون خودمون کاری راحت‌تر میتونه هم دیگه بهتر سوالای خوبی میپرسید. یا اینکه مثلا ببین لایف کوچ کسیه که یکم فضای امنیتی بیشتری رو ایجاد میکنه، بعد به تو توصیه‌های مستقیم نمیده، تو رو به چالش میکشه، مثل یه آینه باهات برخورد میکنن. تو وقتی جلوت یه آینه است، پشت سرت هم میتونی ببینی. با وجود اون کوچ تو میتونی پشت سرت، این طرف اون طرف اون قضیه رو ببینی. ولی اگه دقت کرده باشی، مشاور کارشون خوبه، کارشون حرفه‌ایه ها، ولی تکنیک مستقیم بهت میدن. خب ولی لایف کوچ حق توصیه‌های مستقیم دادن نداره. میتونه پیشنهاد بده و تو به عنوان یه مراجع برش داری یا برش نداری. ولی مشاور میاد تکنیک‌های مستقیم میده و ازت میخواد که انجامشون حتما بدی. این تفاوت اصلیه بین کوچینگ و مشاور است.